در رمضان روزه میگرفته شوهرشون وقتی که کیف ناستش می آمده چون اول کودکاشون بسیار میزده یگان چه نصیحت میکردن. ولی برادرای ناسکش دیدید ضرری ناسه با وقتی که حرام میگوییم سال بعضی آدم خفه میشن. یعنی فرزند این از همه، اگر روزی فرزندتون رو بیگانه زند چیکار میکنید؟ فرزند شما یا همسایه زند، حتی دادرتون زند، یعنی که ناراحت میشید. تقاش زند چیکار میکنید؟ فرزند شما مثلا و برای چی میزنید؟ دیدید ضرری ناس را. ولی بسیار نوشتند به من هم که یعنی که همین ناس میکشد روزه میدارد و لیکن ما روز نداریم. مفتیان از پگاهی تا بگاهی ما روز نداریم. خب مادامی که اینقدر سخت گرفتاری ناس و وابسته از ناس شدید، ببینید از نارکوتیک هم گاه ناس میگذراند. این یه نوعی آدم خودش غلام کردن به یک موادی بی معنی بی صفتی، غلامی همون ناسته بی همون ناس هیچ کار کردن نمیتونه. برای همین خودتون بالا گیرید، یعنی لجام نفس به دست گیرید، از غلامی بیرون برایید، آزاد کنید، راهش جستجو کنید، به نزد یگان طبیب روید، پرتایید ناسه. اگر رفتو عذاب میکشیده باشید میتونید اکثری روزتون رو به خواب گذرانید. شبها یعنی که با عبادت مشغول شوید و روز خواب کنید تا اینکه از اذیت شما دیگرها در امنیت باشد. ظالمی را خفته دیدم نصف روز، گفتم این یک آدم. شیخ سعدی نقل میکنن که از ظالم دیدم که در روز خواب است، گفتم این خوابش بهتر از بیداریش، وان که خوابش بهتر از بیداری است، از چنین زندگی مردن بهتر است. خلاصه یعنی که ظالم اگر روز بینید که خواب است، این خوب است. برای چی خوب است؟ برای اینکه مردم از شر است در امنیت هستند. و خواب باشد مردم یعنی که بیملال گشت و گذار میکنن. بنابراین این خیلی آدما روز به کم کم خواروید تا اینکه دیگرها از اذیت شما سلامت مانند. لیکن ناسا پرتایید، کوشش کنید راهاش یابید، ترک کنید، اراده مستحکم کنید، ترک کنید. شما با قوت هستید، شما میتوانید. از الله تعالی یاری پرسید، صدقه کنید، دعا کنید، استغفار پرسید که از این بلا خلاص شوید. یا سخت‌تر میزنید فرزندتون اینولید میشه، یا در وقتی غضبتون زنتون رو طلاق میدید بعد میگردید در مدر پشیمان شده. به سبب چی؟ به سبب ناس. عیبی روزه نیست برادر، عیبی ناس هست. بله الله توفیق دهد. بیچاره این خواهرم صبر تید. الله تعالی زنهایی که شوهراتون ناسکش است برای شما الله تعالی صبر جمیل دهد. مصیبت است واقعا.